پیش ببر. خب good to go. بفرمایید. سلام به همگی. بیشترتون که فکر کنم منو دیدین تا حالا یا میشناسین از پرزنتیشن قبل اینجا. اگه هم ندیدین اسم من امیر سلطانیه. ببخشید که این لپتاپ جلوی چشم باید اینجوری بذارم چون پرینت شاپی هم چون بسته بود چند دفعه من نمیدونستم. این حرف که زدی راجع به چیزی من خواستم با اون شروع کنم که یه همچین فیلمی اگه تو ایران ساخته بشه چه ریسپانس میگیره، چون یه جورایی تراجکتوری زنم ببخشید اون وارنینگ همیشه من زبان مادریم انگلیشه و نصفش باید فارسی بگم نصفش انگلیسی. این تراجکتوری سینمای کره و ایران نسبتا به هم شبیه هستن با اختلاف مثلا 5 6 سال اینا. کلا خب تو بیشتر سینمای دنیا اواخر دهه 1950 تا mid 1970s یه نیو ویوی تو خیلی کشورها بود. خب بزرگترینش که تو فرانسه است، ولی خود سینمای ایران هم اواخر دهه 60 با مثلا فیلم گاو و فلان اینا، بعد در تمام دهه 70 تا قبل از انقلاب یه نیو ویو داشت. کره هم همینطوره، اواخر دهه 50 و دهه 60 اینا قوی ترین فیلماشونه. خیلی هاشم من ندیدم چون با ساب تایتل اکسسیبل نیست هنوز، اصلا در واقع ریستور نشده تو 4K و دیجیتال از این حرفا. برای گلدن ایج اف کورین سینما دهه اواخر دهه 50 به خصوص دهه 60 و بعد با یه سری مثل بیشتر کشورهای دیگه هم حالت اعتراضی داره دیگه، یعنی به خاطر اینکه کولونایزیشن چی بود فارسیش؟ استعمار کره توسط ژاپن بعد از جنگ جهانی دوم تموم شد و شرایط سیاسی به هم ریخت تو کره جنوبی. سینما هم به تبع اون قوی شد، مثل همه جای دیگه که تو شرایط سیاسی سخت سینمای خوبی دارن اکثرا. و بعد که حالت دیکتاتوری به پا شد و کلا خیلی خفقان مثلا فرهنگی ایجاد شد، سینماشون خیلی ضعف پیدا کرد و دهه‌های 70 و 80 و اینا خیلی سینمای خوبی، یعنی من که شخصا هیچ فیلمی خودم ندیدم ولی خیلی هم سینمای قوی نیست که مثلا بقیه هم باش آشنا باشن. دوباره اوایل دهه 90 مثل سینمای خودمون که اواخر دهه 80 با فیلمای کیارستمی و اینا یه نیو ویو جدید داشتیم، یه نیو ویو از اول شروع شد تو کره و اکثر دلیلش هم این بود که خب کره سیستم دیکتاتوریش تموم شد سال 1987. یه اولین انتخابات دموکراتیکشون بود و اصلا کلا آخر دهه 80 خیلی یهو کره تغییر پیدا کرد. المپیک سئول 88 رو هست کردن و توجه دنیا به کره جلب شد، یه حالت اینداستریالایزیشن کاملی شد. اینم این فیلم مال سال 2003 دیگه و کاراکترش 15 سال تو زندانه، یعنی این اکسیدنتال نیست که از سال 88 زندانی بودن شروع میشه، چون اون سال برای کره سال تغییر فرهنگی و اینداستریالایز شدن کشور کلا و این که این اخبار رو تو تلویزیون میبینه و دنبال میکنه کشور داره تغییر میکنه. کره‌ای که این دیده بوده و ازش میره بیرون و کره‌ای که بهش برمیگرده، دو تا کره کاملا متفاوتن. میام حالا به ادپتیشن ایناش هم بعدا میرسم بعد از اینکه اینو راجع به سینمای کره کم کلی حرف بزنیم، ولی اینم اوریجینال نیست. این فیلم یه کامیک بوکه که مانگا بهش میگن تو ژاپنی، مانگا ژاپنیه و که اون مال سال 1998 توی اون اوریجینال 10 سال این کاراکتر توی زندانه و این مخصوصا از 10 میکنه 15 برای اینکه دوباره از 88 شروع بشه و مخصوصا اون سال تو کره کپچر کرده باشه. واقعا مثلا این فیلمایی که توی دهه 90 و اینا اومدن تو کره خیلی فیلمای هنری بودن که اصلا کارگرداناش فروش فیلم‌ها براشون مهم نبود، مثل سینمای خودمون. بازم تفاوتی که سینمای کره با ایران داشت اینه که وقتی سینماشون خیلی اینداستریالایز شد توی دهه 90 اواخر دهه 90 اینا تصمیم گرفتن که چند تا کمپانی بزرگ مثل سامسونگ و دیو و فلان اینا اومدن راستش رو بخوام کاملا درست مطمئن نیستم که دیستریبیوشن سیستمش چی بود، ولی یه اوورهال خیلی کامل کردن و این کمپانی‌ها بیشتر فیلم‌های یعنی پروداکشن کمپانی‌های سینمایی رو خریدن و دیستریبیوشن اومد دست این کمپانی‌های خیلی بزرگ تو کره. همین باعث شد که پروفیت براشون خیلی مهمتر بشه و سینماشون یهو از سینمای خیلی هنریه، حالا یکی مثلا کیم کیدو کدام کی بود، یهو تعداد کارگردانایی که خیلی کار ژانر میکنن و فروش فیلم براشون مهمه زیاد شد. اثر خیلی زیادی هم داشت. این سال من داشتم میخونم یه چیزایی برای لکچرم شم، یه جا خوندم که سال 2001 51% مثلا که از سیلز
سینماهای کره مال فیلم‌های کره‌ای بوده که این اصلا یه چیز خارق‌العاده‌ایه، چون همه جای دنیا فیلم‌های آمریکایی بزرگترین سیلز مارجین دارن، مثلا تو آسیا. کره تو یه سال از 5 بیشتر از half of the sales was Korean films, just crazy. ولی خب این فیلم‌ها مقایسه‌اش هم حالا عدداشو باید می‌نوشتم اینجا یادم، ولی مثلا اینجوری که سال 99 7 میلیون دلار کلا فیلم‌های کره خارج از کره فروخته بودن، در حالی که مثلا فیلم هوست که سال 2006 اومد خودش 100 خورده میلیون دلار تنهایی فروخت. خیلی آدینس هم خارج از کره هم خوب توجه جلب شد. بیشتر از اون، ولی چون سوال پرسید راجع به سینما کره، من خودم خیلی اونقدر واقعا آشنا نیستم، یعنی همون 30-40 که میگی شاید مثلا من 10 تا 20 تا بیشتر از اون دیده باشم. همش هم از این چیزا بوده که go find out what the best Korean films are که منتقدای خودشون میگن try to see them figure them out. بیشترش هم که میگم قدیمی ها accessible نیست، یعنی هر چیزی از اوایل دهه 90 اینا به بعد خب ساب تایتل ایناش پیدا میشه. خود پارک چان ووک هم که این فیلمو ساخته اولین فیلمش سال 1992 ساخت و منتقد سینما بود قبل از اون. بعد از اونم به نقد فیلم و اینا ادامه داد و تمام دهه 90 دو تا فیلم بیشتر نساخت، یکم 92 یکم چند سال بعد یه فیلم دیگه ساخت. سال 2000 در اوج همین تحول سینمای کره که داشتم صحبت می‌کردم راجبش، یه فیلم ساخت به اسم Joint Security Area که خب اسمش هیوج، اگر ندیدین هم فیلم انترتینینگ خیلی و هم خیلی فروش کرد و منتقدان تو کره خیلی دوستش داشتن و با این فیلم یهو خیلی گنده شد این کارگردان. بعد از اینم که این فیلم اولدبوی یه قسمتی از یه سگانه است. قسمت فیلم اولش اسمش هست اولی هست Sympathy for Master Vengeance، دومی هست Lady Vengeance. دومی اینه ولی سومی Lady Vengeance. و این دو تا فیلم دیگه هم اگه این فکر میکنید خشنه اون دوتا رو ندیدین هنوز، اونا بدترن خیلی و به همین دلیل که این یه کمی بیشتر از اونا محبوب شد چون حالتش قابل دیدن. البته یکیش اونی که Lady Vengeance خیلی چیزه، آره که کاراکترش هم ازش هم خانومیه و it's like typical noir film fatale except film fatales in noir films don't kill people, but she's like insane sort of. بعد از هم چند تا فیلم دیگه ساخته، از جمله پارسال که فیلم هندمیدن رو ساخت. فکر کنم چند نفر اونجا با هم صحبت کردیم راجعش، امیر بودنش. یکی از بهترین فیلم‌های پارسال بود. Great filmmaker. کلا فکر کنم 8 تا 9 تا فیلم تا ساخته، بیشترش رو من خیلی دوست دارم. خود این فیلم وقتی که سال 2003 در من توی کره اکران شده بود و فستیوال کن خب پالیسیش اکثرا اینه که فیلمایی که تو کامپتیشن شرکت میکنن نباید جای دیگه قبلا نشون داده شده باشن پرمیرش توی فستیوال. برای این فیلم یه استثنایی قائل شدن، نوامبر 2003 توی کره در اومده بود، می 2004 تو فستیوال کن نشونش دادن. خیلی هم داستان سر اون فستیوال خاص هست و اینکه جایزه‌هایی که دادن خیلی حاشیه داشت و اینا. رئیس جوری کوئنتین ترنتینو بود، برنده جایزه نخل طلا فیلم فارنهایت 9/11 مایکل مور بود و بعضیا میگن که ترنتینو به خاطر اینکه اون فیلم خیلی سیاسی بود و خودش آمریکایی بود و اینا اصرار داشت که اون فیلم حتما نخل طلا رو ببره، در حالی که اولدبوی نمیخواستن. بیشتر یا برعکسش رو میگن این فیلم حالت خشن ریونج استوری جوریه که ترنتینو دوست داره و شب آخر صحبت‌ها با هم دعواشون شده بوده، ترنتینو حتما می‌خواسته این فیلم نخل طلا رو ببره، بقیه میگفتن این مزخرفه و اهمیت فارنهایت 9/11 نداره و اینا. خیلی حرف هست که حالا ورژن‌های مختلف این داستان هست. به هر حال جایزه اول اون سال فارنهایت 9/11 بود، جایزه دوم که گرند جوری پرایز رو این فیلم بود و خب به نظر من کاملا مشخصه کدومشون فیلم بهتریه، ولی به هر حال حالا راجع به خود فیلم یکم. همونجوری که گفتم فیلم اوریجینالش ژاپنیه. ژاپن و کره هیچ ارتباط فرهنگی با هم نداشتن از سال 1945 تا یه جورایی سال 1998. ادپتیشن کار کره‌ای که وارد ژاپن زیاد نمی‌شدن و ژاپنی‌ها اهمیتی به این موضوع نمیدادن زیاد. کار ژاپنی به صورت غیرقانونی وارد کره میشد و چند تا اینا ادپت میشدن از کتاب، از فیلم ریمیک میشد همه اینا و خیلی‌هاش واسه پلیجریستیک اصلا کاملا واقعا معلوم بود که کپی شده از کار ژاپنی. این همونجوری که گفتم این مانگای ژاپنی هستی. سال 98 درست اولین سالی که کره و ژاپن تصمیم گرفتن که یه پروسه کالچورال اکسچنج با هم داشته باشن، این در اومد. خب این بنابراین کار غیر قانونی نیست، این ریمیک این مثل کاری که در 70 و 80 میومد.
یه کمی که نه خیلی تغییر داره از مانگای اصلی. من البته اون رو نخوندم 8 تا والیوم رو، منم اصلا هیچ علاقه‌ای به کامیک بوک ندارم، هیچ وقت برای همین اوریجینالش رو نخوندم، ولی با همه حرفا که ازش شنیدم خیلی متفاوته. یه سری دیتیل‌های داستانی که خب هست، مثلا اینکه 10 سال بوده شده 15 سال و فلان و اینا، یه سری چیزاش هم خیلی کره‌ای شده. کلا مقایسه کارهای کره و ژاپنی همیشه این احساسو با آدم اینه که کارهای کره خیلی اکستریم ترن، که خب چیز عجیبه و گفتن چون سینما ژاپن خودش واقعا اکستریم، یعنی چیز وحشتناکه و کره اونو میگیرن از اینا بدترش میکنن. ولی حالتی که داره اکستریمیتی، فقط منظورم از نظر خشونت و اینا نیست، خیلی تلخن، یعنی the outlook on the world is very sad, it's very grim, it's like nihilistic basically. و اینم نسبت به مانگای اوریجینال همینه. اصلا درایوینگ فورس این داستان که اینسسته، بین اینکه پدر برادر و خواهر با هم بودن و اون میخواد انتقام بگیره، نهایتا پدر و دختر با هم، این قضیه اصلا تو مانگای اوریجینال وجود نداره. یعنی چیز موتیویشن کاراکتری که زندانی میکنه این آدمو مشخص نیست. آخرش هم که مشخص میشه یه موتیویشن خیلی بیخودی من درآوردیه که اصلا ساتیسفاینگ نیست. یعنی وقتی میخونید داستانش رو آخرش که میگه اوکی مثلا تویستش در اومد این بود. تویست اینه که یه همینجوری دانش آموز بودن تو مدرسه، ولی اون یه دانش آموز خیلی غمگین افسرده بوده و اینا، و تو کلاس موسیقی ساز میزنه ظاهرا توی کامیک بوک، و تا داره ساز میزنه بچهای دیگه همه دارن سر و صدا میکنن، کسی نگاش نمیکنه و اینا. این یه بچه نگاش میکنه و یه قطره اشک از چشش میاد و این در واقع باعث میشه اون پسری که داشته موسیقی میزده این احساسو بکنه که he's the only one who knows I'm truly empty on the inside, which isn't strong enough a motivation to lock someone up for 10 years, but whatever. و داستان این باعث میشه که 10 سال خلاصه زندانیش کنه. این یکی از چیزهای خیلی جالبی که من راجع به این فیلم خوندم این بود که یه ریدینگ خیلی پولیتیکالی از این که چرا این موتیویشن خیلی معمولی موسیقی که چیز خیلی مثلا لطیفی به نوعی محسوب میشه رو عوض می‌کرده و کرده اینسست. اینه که کره‌ای‌ها همه داستان‌های ژاپنی که اوپن اندینگ داره رو ریمیک کردن در طول 10-20 سال گذشته و به همش یه اکسپلینیشن خیلی گریمی دادن، به خاطر اینکه it symbolizes Korea's quest for answers from Japan about colonialism. So این آرتیکلی که من میخونم نوشته یه استاد دانشگاه کره‌ای بود. So obviously he has a Korean probably biased perspective. ولی پرسپکتیوش این بود که ما همیشه یه سوالایی رو که ژاپنی‌ها بهمون جواب ندادن براش جواب درست می‌کنیم و همیشه تلخ‌ترین و بدترین جواب رو درست می‌کنیم و this is very satisfying for Koreans to like have an explanation. اونجایی که ژاپنی‌ها جواب نمیدن اینا بهش جواب میدن و همیشه یه داستان خیلی چیزی جوری درست می‌کنن که ژاپنیایی که در واقع استندینشون توی این فیلم اون آدمی که زندانی می‌کنه دیگه، ژاپنی‌ها بودن که کره‌ها رو زندانی کردن، همیشه کثیف‌ترین آدم اون کار خیلی مثلا اکسپلینیشن خیلی اکسپلینیشن زشتی از داد در توی خود فیلم هیچ رفرنسی به مانگای اوریجینال نیست. یعنی اگه کسی ندونه داستانو تشخیص نمیده که این مثلا کار اوریجینال ژاپنیه. یعنی همه رفرنس‌های داستان کره‌ای هم به از دو تا چیز. یکی اینکه شف رستوران سوشی شفه و راجع به موضوع حرف می‌زنن که women have I haven't seen the film in ages but I remember that they had that scene about the woman being on a TV show about cooking and whatnot. و اون سکانس باز من از یه نویسنده کره دیگه خوندم که خیلی جالب توضیح داده که این کارگردان فیلم میاد رفرنس ژاپنی داستان رو خیلی ابراپت قطع میکنه. یعنی میره تو رستوران ژاپنی که سوشی هاوسه که رستوران کره‌ای نیست، خیلی واضحه یه جای ژاپنی و میگه برای من یه غذای کره‌ای بیارید و یه اختاپوس زنده برش میارن اونو میخوره. It's like a very masculine violent show of Koreanness. It's like fuck this Japanese place. I'm not getting sushi. We're Koreans. So I'm gonna eat a raw octopus. این اولین رفرنس به ژاپنی بودن اوریجینال قضیه. رفرنس دیگه هم که اگر فیلم تمپوپو رو دیده باشین که تیف خودش یه ماه پیش نشون داد، یه فیلم مشهور ژاپنی مال دهه 80 خیلی فیلم خوبیه و the main line of the story is that they're searching for the perfect noodle. و این
از روی این قضیه این داستان که اینم he's searching for the right gyoza and with the name on the chopstick and whatnot, it's clearly from Tampo. It's like exactly taken from Tampo. که خب یه فیلم ژاپنیه. این دو تا رفرنس تنها رفرنس های ژاپنی داستانه. ولی به غیر از اون راجع به ادپتیشن چه دیگه من دارم از 20 دقیقه. حالا 25 دقیقه 10 دقیقه بود باشه. 8 دقیقه. ولی اینا رو برام من اسکیپ می‌کنم. یه چیز خیلی خوبه دیگه هم که من راجع به این داستان خوندم این بود که یه آرتیکلی بود که زیاد راستش ما بحثش ندارم چون خیلی هم خیلی اسپسیفیک رفرنس های کره‌ای داشت راجع به مسائل سیاسی تو کشور که من باهاش آشنا نیستم و برای همین خواستم یه چیزی که خوب نمیدونم راجعش حرف بزنم. همین که نوشته خودش به قدری خوب بود که من گفتم شیر کنم مثلا با خودتون. اسم آرتیکل هم اینجا میتونم بگم اگر پیداش بکنم دوباره، which is a very good article. I have it here. اگه کسی خواست میتونم بهش ایمیل کنم. اسمش از Residual Selves, Trauma and Forgetting in Park Chan-wook's Oldboy. بازم با یه استاد دانشگاه کره‌ای که توی آمریکا دوک یونیورسیتی فکر کنم تدریس میکنه. تنظیم کوتاهی که راجبش بگم این که he basically reads the film as a social allegory for Korean traumas, right? And the way he explains it is Korean society is taken over by industry. یعنی بعد از دهه 80 تا 90 2000 industries became everything. They became government, they became society, they completely changed the social order. و اسم دارن مثلا خارج از اینکه مثلا کمپانی باشن یه اسم خاصی این سیستم داره که بهش میگن tribal, I think, yes, tribal. و این tribal ها که کمپانی خیلی بزرگه مثلا اون مثالی که زدم سامسونگ و دو و اینا زندگی مردم کلا تحت شعاع قرار میدن. یعنی کسی که برای مثلا دو کار میکنه تو ساختمان‌های چیز دو زندگی میکنه، تو کافتریای دو غذاشو میخوره، اینشورنسش فقط بهش اجازه میده تو هاسپیتالای دو بره دکتر، همه چی و زندگی اینا کاملا تحت شعاع قرار گرفته و همین باعث شده که توی این آرتیکل توضیح میده که مثلا this is like a masculinity and in a broader sense an authority complex. Like Koreans feel like they have no authority over their own lives anymore. So this film takes that character. There's a reason that that guy owns a company and lives in that house with like the water running and whatnot. This is also not in the manga. So this is very Korean. که کاراکتری که اتوریتی داره و زندگی بقیه رو کامل دیکته میکنه که چجوری زندگی کنن، این هد یکی از این چایبل است و در پایان داستان he literally becomes a dog. Like he's his bitch basically, right? He's like barking around, walking around, crawling around like a dog, and the company owner owns his life, owns everything. و حتی وقتی company owner خودش از بین میره, the total social order is disrupted. Nothing makes sense anymore. So the society, if it's not like you get rid of these guys, if you kill them, then social order disappears, it disrupts. و این خیلی برای من جالب بود خوندنش. ولی میگم خارج از یه نالج خیلی کلی راجع به سوسایتی کره من چیزی نمیدونستم، برای همین توضیحمو کوتاه نگم دارم. ولی بهتون توصیه میکنم حتما این آرتیکل رو بخونین اگه فیلم براتون جالب بود. خیلی خوبه. Anyway, to get to the main point. تازه الان 20 دقیقه شروع شد. دو دفعه آخری که من اینجا بودم راجع به فیلم نوار هر دو دفعه صحبت کردیم. یه دفعه فیلم Double Indemnity بود I think. I forget what the season was. What was the theme of that season? Anyway, دفعه بعدش هم که من پروپوزال خودم باخته بود و اینکه از دلم در بیان بچه‌ها گفتن که بیا فیلم محبوبتون نشون بده. My favorite film of all time is In a Lonely Place, which is a noir film. So we showed that, talked about it. برای اینکه کسایی که بودن اون دو دفعه خسته نشن من زیاد راجع به فیلم نوار دیگه صحبت نمی‌کنم. ولی it's my favorite genre. It's one of the most entertaining genres to me. یه ژانر سینمایی که در 1940 و 50 توی آمریکا شروع شد و بر اساس بیسش یه سری کرایم ناولای به اصطلاح بیخودی بودن به اسم هارد بویلد فیکشن که خیلی چیز مثلا های کلاسی حساب نمی‌شدن. کتابایی بود که تو سوپرمارکت می‌ذاشتن در مثلا چک اوت می‌خریدی و بر اساس اونها کلی فیلم ساخته شد. ولی فیلم‌ها خیلی فیلم‌های فوق‌العاده‌ای از آب در اومدن. چند تا کاراکتریستیک مهم داره فیلم نوار. معمولاً حضور یه زنی که خیلی she's very she knows how to strategize basically, like she's very cunning. که بهش هم میگن femme fatale, has a French name. That's one of the main characteristics which Oldboy doesn't have.
but Lady Vengeance has, which is the sequel to this, but Oldboy doesn't have a femme fatale. The woman it has is actually pretty weak. Like femme fatales are completely sexualized. The woman here is a virgin who has sex with her own dad, basically. So it's like the weakest woman possible compared to a femme fatale. تنها کسی که یه جوری میشه مقایسهش کرد با femme fatale, who's obviously sexualized here, is the woman who hypnotizes, right? So when she comes in, I remember she's like crazy sexual. Is there like a dream scene about it? I should have seen this film again. There's like a dream sequence with her? Or no? Well, she shows up at the end, which is kind of a dream sequence again. Right? ولی توی hotel room, I remember she's like a sexual figure, basically. Yeah. That's another film noir thing. So جزء کاراکتریستیکای دیگه‌اش که حالا میریم یکی می‌بینیم هر کدوم چه جور به اولدبوی اپلای می‌کنن. یکی دیگه‌اش اینه که فیلم نوار چند تا فریمینگ دیوایس داره. یعنی داستان هیچ وقت مستقیم گفته نمیشه. یکی داره داستان رو برای یکی دیگه تعریف می‌کنه. این یا به صورت وایس اوور نریشنه که این فیلم داره چون اودایسو داره برای ما داستان تعریف می‌کنه دیگه. و یا به این حالته که فلش بک و ایناست که یکی داره برای یکی داستان تعریف می‌کنه. To Oldboy, we have two framing devices. So when the film starts, we think that he's telling the whole film as a story to that guy on the rooftop, right? He's like, do you want to hear my story? And then he kills himself, obviously. But we think, okay, so what I'm going to see is the story he told him. Then it turns out that's not true, right? که داستان ادامه پیدا میکنه از بعد از خودکشی اون آدم. And at the end of the film, we find out that there was a framing device that we didn't even know about. برای اینکه تمام داستان این داشته hypnotista میخونده از رو کاغذ دیگه, right? So the story that he said after he cut his own tongue. So this story has two different framing devices. Both of them are told by him. So there's a voiceover narration, and it has flashbacks that some of them are his memories, some of them are not his memories. So it has all these crazy narrative devices. این خیلی فیلم نواریه. مثلا اون فیلم In a Lonely Place که با هم دیدیم تمام اون داستان هامفری بوگارت داره تعریف میکنه دیگه. بعد یه تیکه هایش از اون تعریفش خارج میشه با اون کسی که داره براش تعریف میکنه با هم میان تو فیلم برمیگرده دوباره. And this type of storytelling is very film noir specific. اگه بخوایم به طور کلی 4 دسته تقسیم کنیم کاراکتریستیکای نوار رو, one is that it has icons. So iconography is pretty important. مهمترین آیکوناش همین کاراکترهای مثل like I said the femme fatale and whatnot. ولی آیکونای فیزیکال هم داره که تمامش رو تو این فیلم می‌بینیم. So for example, hotel rooms are incredibly important in film noir. This story 15 years ago goes in a hotel room, right? So in the hotel rooms in film noir usually there's like someone like calling someone, یکی قایم شده یه جا, این دیتکتیوی که داره داستان مثلا اینوستیگیت میکنه توی هتلیه. This obviously has that. Cities in film noir are always filled with crime and they look really seedy and bad. This city, obviously, this is like the worst version of Seoul possible. One of the most beautiful industrialized cities in the world. تنها چیزی که ازش می‌بینی که زیر تونل‌ها راه میرن همدیگه رو کتک میزنن یا مثلا سیگار میکشن. So that's obviously true. Rain plays a huge role in film noir. دیگه این stereotypical ترین حالت ایموشن نشون دادن توی سینما که بارون داره میاد وقتی اتفاق مهم میفته. In this film when he's stolen, it's raining, right? Because there's that umbrella that becomes important. It's like if you ever see a person with an umbrella run away or whatever. So all the icons of film noir are here except for the femme fatale. Narrative is the second one, the second characteristic. And narrative always has flashbacks and framing devices like we talked, which this one has. And it's almost always about crime and violence, which again this one has. What it doesn't have though, which is very different, the very difference between Asian film noir and American film noir is that American film noirs are actually not violent at all. تمامشون راجع به crime هست ولی there's no violence. So the idea of violence in there is there. همیشه فکر می‌کنید که like someone's going to do something to somebody. یه قتلی اتفاق میفته. ولی وقتی این قتل اتفاق میفته هیچ وقت چیزی نمی‌بینید. یعنی اون چیزی که راجع به زبون میگفت که دوربین یکم میره اون ورتر و you don't see the actual violence. In those films you don't see any of the violence. مثلا سکانس کلیدی In a Lonely Place که دیدیم با هم که یه زنی شوهرشو میکشه از قطار پرت میکنه بیرون. You don't even see that. What you see is somebody's waiting to give her a ride after she kills him and they're sitting in the car and you see the person in the car. و تا بعد یکی میاد میگه okay I got rid of him. Let's go. Right? So you don't actually see the violence at all. اینا سینمای خاور دوری فیلم نوار رو گرفته ولی they brought the violence into it. So you see the violence happen here. Characteristic سوم styliشه, which is always dark. So this film is like very little light in it. Flashback ها دارن که مثلا تو های سکول و فلان ایناست ولی
سکانس های امروزیش حتی تو رستورانی که میشینه میخوره there's not a lot of light, there's like a couple of red lights and whatever. It's always dark and the style is always very claustrophobic, like the camera angles and whatnot are crazy. مثلا همون فیلم نوارا وقتی توی هالیوود خیلی کلاسیکالی که ستوری داره همیشه static cameras, like everything at eye level, blah blah blah, everything's super standard. Film noir has these like Dutch angles that are to the side and crazy and whatnot, and this film is full of them. همون سکانس محبوب من که توش بارون میاد, that camera work is crazy because you see the character in a phone booth and the camera walks out with him, goes up, you see the umbrella, whatnot. These are totally elements of film noir in terms of style. And then finally, the fourth characteristic, mood and tone of the film noir, which is always like we were talking about, it's like completely nihilistic. کاراکتر اصلی فیلم نوار همیشه پرانویا دارن راجع به اینکه یکی داره سرشون شیره میماله و کی با تیپ پشت سرشون مثلا یه پلانی درست کرده و اینا. And obviously, like, this is paranoia to the extreme. He knows nothing about somebody who locked him up for 15 years, so it's like as paranoid as it gets. And then the other thing about film noir is that there's no moral compass. Like, nobody has morality in film noir, or if they do, these moralities change all the time. Like, the reference for what is good and what is bad, who you side with, who you don't side with, always changes. Obviously, this is a sympathetic character that you feel bad for it sometimes, but he's also like really violent and really annoying, and he's like not dealt with himself. 15 سال عشان وقت داشته برای self-reflection and like to come to an understanding of who he is and whatnot, and he didn't use it at all. Like, he doesn't know himself well, he's totally violent, whatnot. So his moral code is basically non-existent. Oh, I have so much to say, don't flash that at me. یک کمی از نوبت سکیپ کنم توی صحبت ها با هم question answer میتونیم صحبت کنیم. The one main thing that I really should talk about, but I feel bad talking about it, اینکه اینجا با بودن پریسا و سیروسخان و اینا من راجع به فلسفه اصلا نمیتونم حرف بزنم. I know very little about philosophy, but even as little as I know, like, this is obviously like an exemplification of the Freudian Oedipal complex, right? So the story of Sophocles' Oedipus is obviously about incest. It's the most famous story about incest. And again, for someone who's like an intellectual, like Park Jung-wook is, to take a manga that has no element of incest and then bring Oedipus into it. And actually, apparently the Korean word for Oedipus kind of sounds like Odesu, which is the name of the character. So like the similarity between O and D and S and all the same vowels and whatnot is not an accident. It's basically a riff on Oedipus. And so in the Oedipal story, he doesn't know that he's having sex with his own mom, but here it doesn't know he's having sex with his own daughter. There, he gouges out his own eyes. Here, he cuts off his own tongue. So like the similarities are pretty obvious. But the one thing that I'm smart enough to understand about philosophy, I'll leave the rest to you guys, is that for me it's very interesting here that the idea of incest. Incest is a crime in these stories about it that is sort of like the sinner and the punisher are both the same person, right? So when you look at Oedipus, thrust asli dastane ke he doesn't know that he did it, right? So he doesn't know it was his own mom. And then when he finds out, he gouges his own eyes out. So he committed the sin, and then he punished himself for the sin, right? This story's not that. So he committed the sin, but then somebody else is punishing him. Like, it is or it isn't, and that's what's interesting to me, right? Because these are two people who've committed incest, and they're once both punishing each other, sort of, for it, but they're also the same person. And actually, the film insinuates that they're the same person so many times. There's a phone call scene where their faces become one, like they're talking to each other, and the screen cuts in half, and you see them. It's like Bergman's Persona, right, where two characters overlap and become one, and here two characters overlap and their faces become literally one. رفتاراشون هم همدیگه رو تقلید میکنن. یعنی اینکه مثلا what's the villain's name? Yi Ju-won or something? That character, yeah. He looks at them committing incest and then like basically punishes them for it, for going over and touching the girl. That's mirroring the fact that
Odesu looked at them when they were committing incest, right? So him looking through the broken glasses, him looking through that mask that he was wearing when the gas was cut, those scenes are basically identical, both of them. And so these, their personalities basically become one over this, which is interesting to me because I can never figure out, I've seen it now 3 times, well this time I didn't see it, but I've seen it in the past 3 times, and I can't really figure out who's exactly punishing who, so I'm curious if you guys want to talk about it and tell me what you think it is. I think it's both people punishing themselves and the other person for the same crime, which is interesting. One last thing, یکی از شما گفت وقتی صحبت کردین من اونجا نوت برداشتم موقع که راجع به اندینگش که مشخص نبود که فکر کنم شما بودید. I think that ending is it's obviously an open ending. قراره که نفهمیم که چی میشه. ولی to me it's really interesting, but I think the 2 options are really obvious. Like he's clearly in love, and he's very happy that he's in love, right? And the girl is clearly in love, and she's very happy that she's in love. But the 2 options, I guess 4. So make the probabilities, it'll be 4 options. Does she know that he's her dad, or does she not know? ما تنها indication که داشتیم این بود که آخرش میگن که don't open the box, right? But these are criminals. How much do we trust them, right? Maybe he opened the box, right? برای همین دخترم ممکنه بدونه که پدرشه, and she's forgiven him, and she hugs him. It's like, I love you, which you would say to your dad. There's no sexual connotation there, right? The other option is that she doesn't know, and she's thinking, oh, she like reunited with her lover, except the lover is now in this like crazy situation of not having a tongue and being cold and whatnot, and he's like really miserable, and so she's sympathizing with him. And then he has 2 options. One is that the hypnosis didn't work, that in خود اون یارو باسم بهش میگه که me and my sister, we loved each other anyway, so can you guys do the same, right? So maybe he does. Maybe the hypnosis didn't work and he's like, you know what, we're going to carry on with the incest, I like her anyway. Or the hypnosis worked and he doesn't remember that that's his daughter, in which case you have 2 more options. Is she falling in love with someone new, or is she not? Is it like still his daughter and he just feels a sense of closeness, right? So interesting possibilities. 6 تا شد به جای 2 تا از ضرب تصمیمش که بکنیم، ولی I think they're all pretty interesting. So anyway, چند دقیقه اوورتایم شدم؟ از 30 دقیقه 2 دقیقه. مرسی. خب قسمت پرسش و پاسخ، اگر کسی پرسشی داره دست رو ببره بالا که من ببینم. سامان بفرم. من خوب باشه اگه بتونی این فیلم رو ربط یا بقیه فیلماش خیلی از کاراکتراشون به هم یه جوری خصوصا در مورد انتقامش گفتی. مثلا توی سیمپسی فور مستر ونجنس اصلا شما 2 نفر رو داری که علیه هم عملا دارن انتقام میگیرن و آخرش همشون کشته میشن. توی راستش واقعا من سیمپسی فور مستر ونجنس رو الان از سال 2000 مثلا 4-5 که در من ندیدم. The ones that I've seen recently, one of them has nothing to do with any other film. I'm a Cyborg, but that's okay. I don't know if you've seen that one. It's probably his best film. It's a comedy. But داستانش اینه که it's also a political comedy. It's about like the industrialization of Korea.